ما تقدیم سازم بر شما. سلام و درودی به پایانی خود را نیسارتان می‌دارم. دوستیکان عزیز و مهربان، استادان، پدر مادرهای مهربان، همه شمایان را با عید 29 سالگی پرچم جمهوری تاجیکستان تبریک و تهنیت گفته خواهان آنم که دوستیکان در رویای انسان دوستی، صداقت به وطن به وایه رسن و ناموردار دولت و ملت خوش باشم. Здравствуйте, дорогие гости, уважаемые учителя и дети. Добро пожаловать к нам на праздник. Государственным символом Республики Таджикистан является флаг. Пусть всегда у нас будет мир, солнце и тепло. Желаю вам всем долгих лет жизни. Ассаламу алейкум. حاضران گرامی، پدر مادران، مهمانان عالی قدر، استادان عزیز، به همه شمایان آرزومند جانم که همیشه صحت سلامت باشه و نکنامی و کامیابی نصیبتون گردد. ما کودکان این زمان فخر داریم در از آن که خوشبخت دوران آینده ساز تاجیکستانه. پرچم درآوردی دولت و دولتداری یکی از رمزهای اساسی دولت و صاحب استقلال به شما رفته. معرفیگری استقلالیت دولت و ملت به حساب می رود که 24 نوامبر سال 1994 قبول رسما تصدیق شده از پرچم دولتی در برابر آنکه در داخل کشور نقش ارزشمندی صاحب است. در عرصه جهانی هم معرفیگر کشور و ملت به نام تاجیک باشد. سرچشمه‌های خیالیاتی فرهنگی برای به میان آمدن آن و یک گردان شده و پرنیاد یکی از رمزهای دولتی پذیرفته شده است. پرچم ملی نخستین نشانی مقدسی هر کشور و هر خلق است. رمزی هویت، رمزی دولتداری، رمزی یگانگی یک خلق، یک سرزمین. پرچم همچون مقدسات ملی، نشانی دولتی، صاحب تمدن و عدالت‌خواه، رمزی مبارزه برای آزادی، شجاعت و مردانگی، رمزی استقلالیتی به دست آمده، رمزی پاکی و آینده درخشانی دولت است. پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان که امروز همچون یک رمز دولتی شناخته شده است، البته آن خشک و خالی به میان آمده است. ای کشورم سعادتی یگانه، ای مادرم محبتی یگانه، ای باورم برای جاودانه ها. ای مهنم ترانه دلم، ای گلشنم تراوت دلم، جان و تنم برای تو بادا فدا. وطنی جان به پیش همیشه به پیش، ملکی جانان به پیش همیشه به پیش. سخنی پیش و رهنمای ما تاجیکستان به پیش همیشه به پیش. وطنی جان به پیش همیشه به پیش، ملکی جانان به پیش همیشه به پیش. سخنی پیش و رهنمای ما تاجیکستان به پیش همیشه به پیش.
جان و دلم بهاری روشنت سر منزلم خماری سبزی دامنت بپش بپش همیشه بپش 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 همیشه بپش ای کشورم سعادتی یگانه ای مادرم محبتی یگانه ای باورم برای جاویدانه ها ای میهنم ترانه ای دلم ای گلشنم تراوتی دلم جان و تنم برای تو بادا فدا وطنی جان بپش همیشه بپش ملکی جانان بپش همیشه بپش سخنی پیش و رهنمای ما تاجیکستان بپش همیشه بپش وطنی جان بپش همیشه بپش ملکی جانان بپش همیشه بپش سخنی پیش و رهنمای ما تاجیکستان بپش همیشه بپش پرچم دولت تمامی ساکنان کشور را با افتخار از دولت و دولتداری تحکیم استقلالیت ملی حفظ دستاندهای آن و پس از همه وحدت ملی و سعی و تلاش پیوسته به خاطر آبادی سرزمین اجدادی رهنمون می‌سازد. خواهش را قدر کرده توانم همچون سر سینگی با خود داشتن پرچم یا آن را در حجم واقعیش در گوشه خانه و کارخانه آویزان نمودن. بهترین اظهار محبت به وطن و دولت و ملت خواهد بود. این است که در اکثر مملکت‌های پیشرفته امروزه هر یک شهروند کوشش می‌نمایم که در خاندانش حداقل یک پرچم ملی خود را داشته باشد. پرچم در طول تاریخ ملت تاجیک نقش مهم داشت. پرچم در برابر نشان و سرود ملی از رمزهای دولتی محسوب می شود. پرچمی
پرچم آزاد در نوک آباد. پرچم میلاد آینه سان است، اسرار میلاد در آن نهان است. روی نشان دور پخته چونم زی دور، از گندم از آره هست و بقای میلاد. کوه از در میانه رمزکی کوه ساران، هر قله از نشانه از آرزو ارمان. پرچم اقبال بالا بلندی، هفت اختری مهر زسمان بکندی، گنجینه دو رنگ برنگی. پرچم میلاد تا بچو اختر از کوکبانش کشور منور. ما در جمهوری تاجیکستان 5 رمز دولتی داریم. یکم پرچم جمهوری تاجیکستان، دوم نشان دولتی تاجیکستان، سوم سرود ملی، زبان دولتی، کتاب سرقانون جمهوری تاجیکستان. پرچم سه رنگ دارد، سرخ، سفید، سبز. رنگ سرخ مبارزه جانشاه حق دارد، آزادی استقلال. رنگ سفید بخت اقبال، سفید نیت نکی خلقان. رنگ سبز شهر کشش و زحمت مهنت خلقان، که آن کشوران سبزنگ و خنک می شود. نشان دولتی از پخته گندم، آفتاب، تاج، 7 ستاره، کوه عبارت است.
پرچمی آزاد در ملک آباد مغز نماز با داچینی باد ها وقت هر بودین نو راکشای عالم بخت و شروع تاجیکستان پرچم برنده با جایدون فجانه جنده با رنگی سفیدی تو بختی سفیدی ماست ما رو چو راهنما هفت اختر تو با رنگ سبز سبز از جان ما رنگ سرخشون اجدادان ما در سفید در جای بختی سفید میبره ناره به فردای امید تاجیکستان پرچمش پاینده با جایده فضانه زنده با رنگ سفیدی تو بخت سفید ما رای سفید ما رمز امید ما با تو میره دخمه امرو ما چو راهنما هفت اختر تو ای پرچمی امید تا پرفشان توی در آسمانی بخت رنگی نمان توی سرخی تو رخین سرخی رو بود رو سرخی ابد زین آب رو بود پرچم آزاد در ملک آباد موج زند موج باد چنین باد زرینی تو بنام و ورانی زمانت قسم بخط